فرمودن که دعای جوشن کبیر بخونید شب اول ماه مبارک رمضان. ماه رمضانتون تضمین. دعای جوشن کبیر بخونید شب اول ماه مبارک رمضان. الا انت الغوث. شب قدر رو درک میکنید. خود درک شب قدر خیلی عظمت داره. منو از این جهنم ندیدن خودت خلاصم کن. کسی رو که شب اول ماه مبارک رمضان پاک کنن، یعنی میخواد تو این ماه خیلی بهش عنایت کنن. روایتی که برای دعای جوشن کبیر خوندن شب اول ماه مبارک رمضان داریم، برای شبای قدر جوشن کبیر خوندن نداریم. شب اول ماه مبارک رمضان رو خیلی باید اهتمام کرد. اینجا مرکز مقاومت است.